سلام. احوال شما چطورین؟ خوبین؟ خسته نباشین. امیدوارم که تا اینجا از ویدیوها حسابی استفاده کرده باشین، به دردتون خورده باشه، کیف کرده باشین و با لایک و کامنت و سابسکرایبتون منو حمایت کردید. حتما به دوستاتون منو معرفی کردید. خیلی خیلی متشکرم از همگی. بچه‌ها امروز در ادامه مبحث نور و انتشار نور در فضا هستیم. تو ویدیوی قبلی راجع به سایه و نیم سایه صحبت کردیم. اینجا میخوایم بزرگترین سایه و نیم سایه که توی دنیا وجود داره و تا الان شما دیدین رو براتون توضیح بدیم و با رسمش کاملا این مبحث رو جا بندازیم. یه مقداری شاید شکلاش براتون مشکل باشه. من پای تخته کشیدم، خورشید گرفتگی و ماه گرفتگی رو زیر هم رسم کردم که شما مقایسه کنید و بهتر درکش کنید. قدیما که بچه‌ها راجع به نور و انتشار نور و حالا علم فیزیک شاید اطلاعات انقدر کافی و کامل نبود، فکر می‌کردن که اینا به وسیله نمیدونم یه غولی، یه جنی، پری میاد این کار رو انجام میده که روی خورشید رو میپوشونه. میترسیدن از این پدیده ها و خیلی نگران بودن. ولی بعد از اینکه در مورد انتشار نور و سایه و نیم سایه اطلاعات پیدا کردن، فهمیدن که این خورشید گرفتگی و ماه گرفتگی یه پدیده کاملا طبیعیه که به دلیل سایه و نیم سایه به وجود میاد. اگه یادتون باشه میگفتیم سایه از قرار گرفتن یه جسم کدری مقابل منبع نور سایه به وجود میاد. حالا اگه منبع نورمون گسترده باشه علاوه بر سایه نیم سایه هم داریم. حالا ما این رو تو ابعاد بسیار بزرگ تو فضا میخوایم ببینیم. شما میدونین که سیاره ها در مدارهای بیضی شکل دور خورشید در حال حرکتن اگر منظومه شمسی رو در نظر بگیریم. حالا توی این حرکتشون بچه‌ها ممکنه به زمانی برسیم که این اتفاق بیفته که خورشید و ماه و زمین هر سه در یک راستا قرار بگیرن. تو هر دو حالت خورشید گرفتگی، ماه گرفتگی، اینا هر سه توی یک راستا قرار گرفتن. اما تفاوتی که بین خورشید گرفتگی و ماه گرفتگی هست اینه که در خورشید گرفتگی جسم کدر شما ماهه، یعنی ماه بین منبع نور و پرده که حالا پرده زمین اینجا قرار میگیره، ولی در ماه گرفتگی زمین بین خورشید و ماه قرار میگیره، یعنی زمین میشه جسم کدر، در حالی که اینجا تو کسوف یا خورشید گرفتگی ماهه که جسم کدر به حساب میاد. من پرتوهاشو تو اولی براتون رسم کردم، درست عین شکل نیم سایه کشیدم بچه‌ها. از لبه های جسم کدر که ماهه اومدم پرتوها رو براتون رسم کردم. میبینیم که وقتی نور از لبه های جسم کدر عبور میکنه، چون وقتی به جسم کدر برسه که نمیتونه ازش بگذره، ولی اونایی که از لبه ها دارن میگذرن یه قسمتی به عنوان سایه به وجود میارن، اینجایی که من هاشور زدم، و اینایی که فلش براتون کشیدم نیم سایه هاست. افرادی یا ساکنین زمین که در ناحیه سایه کامل، یعنی قسمت هاشور خورده قرار دارن بچه‌ها، خورشید گرفتگی براشون کلی اتفاق میفته. این به چه معناه؟ یعنی کاملا خورشید رو تاریک میبینن و دقیقا فضا تاریک میشه براشون و هیچ نوری دیگه وجود نداره. اما برای ساکنینی از زمین که در قسمت نیم سایه ها وجود دارن، یعنی این دو قسمت، اینجاها خورشید گرفتگی جزئی رخ میده، یعنی یه قسمتی از خورشید تاریکه و یه قسمتیش روشنه و میگیم خورشید گرفتگی جزئی اتفاق افتاده. و به این ترتیب خورشید گرفتگی رو بچه‌ها با رسم شکل حتما خوب یاد بگیرید. اما در مورد ماه گرفتگی یا خسوف شکلش کمی راحت تره. اولا گفتیم خورشید و زمین و ماه در یه راستان. این دفعه زمین که ابعادش نسبت به ماه بچه‌ها حواستون باشه ابعاد زمین از ماه خیلی بزرگتره. زمین حالا میشه جسم کدر. وقتی نور از لبه های این عبور میکنه ببینید چه اتفاقی میفته. میبینید
این دفعه بچه‌ها شماها دارین نگاه میکنین که ماه توی مخروط تاریکی قرار میگیره. یعنی اینکه بسته به اینکه حالا ماه چقدر به زمین نزدیکه یا دوره، گفتیم مدار بیضی شکل دایره نیست که همیشه فاصله ها یکی باشه. هر چقدر ماه توی این مخروط تاریکی بیشتر فرو بره، یعنی به زمین نزدیکتر باشه، ماه گرفتگی کلی رخ میده و هر چقدر ماه دورتر باشه فاصلش از زمین و از مخروط تاریکی فاصله بیشتری بگیره، اون وقت میتونه ماه گرفتگیمون کامل یا کلی نباشه و جزئی بشه، یه قسمتی از ماه تاریک باشه و یه قسمتی روشن. پس همه اینا بستگی به فاصله زمین تا ماه داره. شما برای رسم ماه گرفتگی همین پرتوها رو بکشید کافیه، چون اگه پرتوهای دیگر رو رسم کنین انقدر ابعاد ماه کوچیک هست که خیلی تأثیری نداره. بخوایم بگیم مثل خورشید گرفتگی حالا کجا جزئی میشه کجا کلی، نه اینطوری نمیگیم، فقط میگیم ماه چقدر در مخروط تاریکی فرو رفته، چقدر کامل تاریک شده، یا اینکه ممکنه قسمتیش فقط در این مخروط قرار بگیره و ماه گرفتگیمون جزئی بشه. این شد مبحث سایه و نیم سایه بسیار بزرگ به نام خورشید گرفتگی و ماه گرفتگی. اسمای دیگه‌ش هم براتون نوشتم. خورشید گرفتگی اسم دیگه‌ش کسوف، ماه گرفتگی اسم دیگه‌ش چیه؟ خسوف. اینا همه رو بدونید، چون تو بعضی تستا فقط مثلا اسمای دیگر رو استفاده میکنن، بعد هر دو رو چیکار کنیم؟ بلد باشیم. خب تا اینجا امیدوارم که از این مبحث استفاده کرده باشید. If you looked at the moon over the course of a few weeks, you'd probably notice that it looks slightly different every day. The change in its shadow is based on where the moon is in its orbit. We call this cycle the phases of the moon, and it occurs roughly once a month. At least twice a year, however, something quite different happens. The moon passes through the shadow cast by the Earth, causing it to look extremely unusual for a short period of time. From the Earth, the moon will appear to darken and turn a deep red before eventually returning to normal. This is called a lunar eclipse. If we were to look at what happens from space during an eclipse, it would go something like this. First, the moon passes through what's called the penumbra, where the sun's light is only partially obscured. This results in only a slight darkening of the moon. As the moon continues along its path, however, it enters what's called the umbra, where all direct light from the sun is blocked. But if the sun is blocked, why does the moon turn red? When light from the sun goes by the side of the Earth, it passes through a long and thick layer of Earth's atmosphere. Shorter wavelengths of sunlight, like blue, are scattered by the atmosphere, so by the time the light has finished its trip to the moon, more of the longer wavelengths, like red, are left over. On the Earth, the same thing happens at sunset as the ground you stand on gradually passes into night. As the eclipse ends, the moon leaves the umbra, returns to its normal color, and then leaves the penumbra, brightening and resuming its original cycle. Overall, the whole process lasts only from a few minutes to a few hours, so you'll have to be quick if you want to see it. But, as long as you're willing to stay awake, you'll catch the moon as you won't see it too often. بریم سراغ حل مسئلمون. مسئلمون چی داره میگه؟ قرص کدری به شعاع 5 سانتی متر، شعاع رو همیشه با آر نشون میدیم، در فاصله 20 سانتی متری از دیوار. قرص کدرمون که شعاعش 5 سانتی متره، یعنی قطرش بچه‌ها 2 برابر میشه آبی، 2 برابر شعاع میشه 2 ضرب در 5، یعنی میشه 10 سانتی متر، در فاصله 20 سانتی متری از دیواره. یعنی بچه‌ها فاصله کیومنهای پی شما 20 سانتی متر، این فاصله قرص کدر تا دیوار. میگه اگر قطر سایه من 3 برابر شده باشه، یعنی آ پریم ب پریم 3 برابر آب 3 ضرب در 10 30 سانتی متر، تو بیا فاصله جسم کدر تا منبع نور یعنی پیو برام پیدا کن و مساحت سایه رم به دست بیار. خب شکل رو ببینین بچه‌ها. قرص کدر شعاعش 5 سانتی متر، 2 برابرش میکنیم که بشه طول آبی، یعنی قطر جسم کدرمون. آ پریم ب پریم 3 برابرشه که 30. برای پیدا کردن اولین مجهولمون از فرمول آ پریم ب پریم به آبی مساوی کیو به روی پی میریم. آ پریم ب پریممون شد 30، 3 برابر شده بود، آبی 10، کیو رو نداریم، پی هم نداریم. خب
بعضی وقتا بچه توی حل مسئله ها شما با یه همچین مشکلی برخورد میکنین که 2 تا مجهول قراره توی یه فرمول قرار بگیره. میدونید هیچ وقت ما با یه فرمول 2 تا مجهول نمیتونیم داشته باشیم و قابل حل نیست. باید چیکار کنیم؟ یکی از مجهولا رو بر حسب اون یکی بچه‌ها بیایم پیدا کنیم، یعنی انگار یه مجهولمون رو حذف میکنیم. من از اینکه کیو منهای پی مساوی 20 سانتی متر میگم خب کیو میشه 20 به علاوه پی، یعنی پیو میارم این ور رابطه، پس کیو رو بر حسب پی پیدا کردم، یعنی میگم به جای کیو میتونم بنویسم 20 به علاوه پی، مخرجم که پیه، صفرا رو بزنیم طرف این وسط این کنیم و 3 پی منهای پی که 2 پی میشه مساویه با 20. پس پی من بچه اگه تقسیم بر 2 کنم میشه 10 سانتی متر. یکی از مجهولای مسئله که خواسته بود به دست اومد. ممکن بود بگه فاصله منبع نور تا سایه یا تا پرده یا تا دیوار رو پیدا کن. اون وقت میتونید باز بذارید تو این فرمول 20 به علاوه 10 اونم پیدا کنید. ولی اینجا حالا ازتون نخواسته بود. قسمت بعدی سوال بچه گفته مساحت سایه رو پیدا کن. میدونید اسپریم به اس مساوی هستش با آ پریم به پریم به آبی به توان 2، یا اگه کسی بنویسه کیو به روی پی به توان 2 هم ایرادی نداره. خب اسپریم رو ندارم ولی اس رو میتونم پیدا کنم. بچه وقتی شعاع رو به شما داده 5 میدونید مساحت سایه که یه دایره است میشه پی آر 2. تو فیزیک معمولا پی رو 3 میذاریم بچه ها. 3 ضرب در 5 به توان 2 مساحت جسم کدرمون میشه 75. پس میذارم اینجا 75. آ پریم به پریممون بچه ها 30 بود به روی آبی که 10 به توان 2 میرسونیم. اول ساده میکنیم به توان میرسونیم 9. 75 را اگر در 9 ضربش کنید جواب شما بر حسب سانتی متر مربع میشه که مساحت سایه است. پس به این ترتیب 2 تا مجهول رو چیکار کردیم؟ به دست آوردیم. بچه حتما خودتون مشابه این سوال عددا رو عوض کنین، شکل‌ها رو تغییر بدین، دایره است مستطیل کنین، طول و عرض بدین و شبیه این رو زیاد حل کنین که این دست سوالا بتونه براتون قابل حل باشه و آسون بشه. امیدوارم که از این ویدیو لذت برده باشین. با لایک و کامنت و سابسکرایب منو حمایت کنین. خسته نباشین. خدا نگهدارتون.